دوستا و قومای گل سلام. جمعی پیشین است. از خانه که است برای واک برو بدر شدم. باز زمتر کی واک ما برو بدر شدم گفتم یک چند نکته که در زیر روزه باره روز عاشورا یک دیسکشن که شروع شده و امونار ما قچمو پیش کنم پارسال هم میتر یک دیسکشن شروع شد ما درباره از کست نقطه پوینت از خود خور کست نقطه نظر از خود بیان کرده بودم اور کست ما ریپیت نمونم آخر ازی اگر ما شاید کو کم ریپیت کنم لیکن یک چند نقطه نو را ما نوٹ کرده ما گفتم ما برای شما بیان کنم دیگه شاید دیگه ما خو مطلب آوتسایدر هستم ای گوار که ما میزنم اینا زیادتر برای آستریلیانز است مردمای آغازگرے که در استرالیا میشنه در سیدنی ملبورن ادلاید چرکی آبادیشون زیادتر است ما قبض ما خد زنای دیگه ما خبرم که قبض ما گوش نمیشه چرکی ما یک آوتسایدر بریز نه مخد امریکا میشنیم نام گچر تو اونا آغازگرے که در امریکا میشنه تو بریز نه نموگی لیکن چرکی اونجا آغازگرے از نه منظمتر است آبادیش کلانتر است ای کارا رونا میتنه اگر اونا کنه اونا شروع کنه بس دیگه آغازگرے فالو نه آغازگرے که در کویته اونا هم فالو منه آغازگرے که در کابل در هرات است آغازگرے که در ایران است آغازگرے که در یوروپ میشنه در امریکا میشنه اونا هم کسته شاید شروع کنه ای کارا خب دیگه ما پیش از اینکه تایم شم ضایع کنه ما خالی میخوایم اولم نقطه پوینت اهم نقطه پوینت هم اعتراض نه اینال فرم سال یک بلوک مردم ماه اونا کسته اعتراض خرموگه خب irrespective از او که مطلب اونا intention از نه چیز است اراده از نه چیز است آیا اراده از نه ای صرف مخالفت قد جلوس است یا نه اراده از نه ای است که مطلب گو اصلاح بیری دیگه ما دزوش کار ندارم فرق نمونه که او intention از او است که مخالفت کنه یا intention از او است که اصلاح بیره irrespective point of view از نه خب irrespective از او که مطلب اونا قد کدوم نیت میخواه اعتراض کنه ما میخوایم شما را یک یادآور شنم که مثلا در عنوان یک آذره که ما خود معذره هستم خود مثلا شیعه هستم اگر ما مثلا در یک شهر آبادی از ما اکثریت است اچانک گو مردم در صورت هزاران نفر برو بدن شد در عنوان فرض کو یک شهر آذره هزاران دنه او غو که است پارسال منی شهر شم مای خوب کالاهای سیاه موبشن خب برای آذره کالای سیاه فامیلیره دیگه لیکن برای دیگه فامیلیر نیه تمام شی رنگ کالا باشه کالای سیاه باشه وز تو ترس مخری دیگه تمام شکست پرچمار او تو پرچمار بال نکیو پرچمار تو از پیش وش نکده برای تو ناآشنا است پرچمای سیاه و سرخ خاص طور پر که تو بال نی و اونا او تر نارها مزنه که او نارها تو ناآشنا برای تو اونا نارا مزنه اونا د سینخ ده اونا یک نوخانی کنه که قد او میوزیکایی که مثلا تو شنیده قد از نه د گوشاست تو ناآشنا باشه خب و اونا کسی در صورت هزاران نفر کی تربایه که نه چهره از نه آشنا است زبان از نه آشنا نارش نه آشنا لباسایش کسی یک رنگه بسیار منظم ارگنایز معلوم شه و اونا کسی نارا میزنن و خودون خور میزنن مثلا کسی ماتم منن بس خامخا تو کسی خوف زده خموشی یا اگر خوف زده نشد تو کیوریس خموشی مگی یک انفامیلیر چیز اینا چطور ماید در نظری عام انسان کسته توی در عنوان یک اینویدرز مایه خب او یک خطره محسوس منه نیچرلی این مطلب منه فطرت انسان است پس ما درو اعتراضای آغازگرے نمگم درو ما مقصد قبض ما است که اونایی که اعتراض نش مو یک دفعه بیشین گوش کن حتی که اگر آغازگرے مونه حتی که اگر اونا ارادهشی اصلاح هستن یا حتی که ارادهش صرف مخالفت است هر رنگ کی است شما یک دفعه بیشین گوش کن خب بیشین گوش کن یارا مینا کسته چیز میخوای بگه شاید شما از دل ازو گو چیز یاد بگیرین شاید از دل ازی شما گو چیز برو بدرکن کیو کسته شما بهترین بهتر کن امو کارکردگی از خود خور بهتر کن امو جلوس از خود خور شما بهترین بهتر کن و ایتر کسته شما خودون شما امپروف کنین امو پرفارمنس شما کسته بهتر شنا شما در زی مقصد مطلب گبایز نار گوش کن که از منیم زی اگر ما یک 2 پوینت گرفتی که مو 2 پوینت بهتره هم جلوس از مور بهتر کنه هم پرفارمنس از مور بهتر کنه در نظر از ما شما کسته چیکار میشن در نظر از ما که اوور تایم او د فایده شما میشه د جایزی که د نقصان شما شونه
پس امزو خاطر ما اینجا میخوایم یک چند سجستشن بدم، سجستشنی دوستانه در بنیاد اصلاح. ما خبرم پیشنه سالم سجستشن دادم، خبرم کس فالو نمونه، کس گوش نمونه، ما فالوورز هم ندارم، گوش کردنی حالا همون طرف نیست، لیکن بازم امکان ازی است که در ذهن باز دوستا بومنه، یه گو تایپ دیسکشن از دل ازی برو بدرشنه و میتونه آینده 10 سال 20 سال 25 سال آینده شاید بعضی اقدامات شونه که مطلب او کسته برای معاشره ازمو در لانگ چیزا کسته او فایده من برو بدرشنه. خب این حالی ما چیز است که ما میخوایم بگم. اولین ترین نقطه است که اگر شما در یک معاشره مورین که اونجا آبادیشم کم است و شما نو آبادی هستین و او معاشره درباره شما خبر نیست، این فرض شما ما که educate این فرض شما ما که شما باید مردم را یاد بدین، تعلیم بدین، سر از نار خلاص کن، شعور منی مردم پیدا کن. او ذمہ داری هوست سوسایتی نیه، میزبان مهمان یا میزبان بخشش باشه. او فرض میزبان معاشره نیه، بلکه فرض میزبان آدم است که اونا کسته درباره از خود رو ایژوکیت کنه. هر کیوریاسیتی که اونا داره، هر تجسسی که اونا داره، هر شکی که اونا داره، ذمہ داری شما است که شما تعلیم بدین. خب چطور تعلیم میدی؟ چطور روز محرم را استعمال اور کسته ما برایشون پیش میگم. دوم چیزی است که ماه محرم حصه چیزا کسته نظر و نیاز است، نه این ما مثلا سبیل میزنی. خب و امی ترکسته شما نظر و نیاز دارین. خب بس امی ترکسته مقصد ازی است که شما میگن ما پیغام حسینی رکسته رسندنی است، نه این مقصد جلوسی نیست شما مردم خوف زده کن یا شما در مخالفت مردم بروخ بدر نمونین. نه شما در این مقصد برو بدرن که مردم ترس بدین، مردم مخالفت مردم. شما میگن یار ما امام حسین یک پیغام داشت، ما میخوایم پیغام امام حسین برسونیم، مثلا یک شعور درباره شکسته باید. اگر مقصد شعور است، اگر مقصد پیغام رسانی است، بس شما باید بشین سوچ کن که ما پیغام رسانی رو ما کسته چطور بهتر میتونه. خب اولین ترین گپ شما کسته بخوایم درباره سبیل گپ دیم. حال شما که در سیدنی هستین، شما که در ادلاید، شما که در ملبورن هستین، شما خبر نون نه مردم تشنه نه مردم گوشنه. خب و مردم اینکمش خوب است، از روزگارش بهتر است، لیکن شما خبر هستین که در ازارجاد امیر تیم کسته یک بلوک مردم کسته آوی خوردنی صحی کسته ندارن، یک بلوک جای است چا ندارن. شما خالی ما میخوایم بله یوتیوب مراجعه کن، شما میگن یک بلوک آذرگوسته، مگه یار ما آوی خوردنی صحی نداره، آوی خوردنی صحی آشامیدنی صحی نداره، چا نداره بکنی. یک بلوک اسکول است، بچای اسکول است که مطلب ندارن صحی آوی خوردن، آوی آشامیدنی ندارن. پس به نظر از شما اگر شما مثلا در جایزی که مثلا ما سبیل دیم، خب فرض که ما سبیل میزنم، برای سبیل از ما $100 خرج میشه، در انگیز ما یک آدم دیگه است که سبیل میزنه، خب برای هر کدام $100 خرج میشه. اگر امنا پیسه جمع کنه و امی $1000 شما رایی کنه تا اونجا گو کس برای گو اسکول، برای کمیونیتی، برای یک دهات یک چا میزنه و از منیزو کس آو برو بدرمش یک واتر ریزروایر داره که مطلب مردم اونجا ذخیره نه، که مردم آو آشامیدنی، آو خوردنی صحی کسته برای امزو نمیشه. در نظر شما کدام شما نظر شما قبول میشه از لحاظ مذهبی؟ امو سبیلی که شما واتر باٹل که ده او تر مردم تقسیم منین، آزادارا تقسیم منین که او آزادارا زرد زورید ندارن، از او که بهتر آو کسته بریزن اویلیبله، یا در نسبت از او که واقعی و مردمایی که ضرورتمند است دزنا آو بیرسن. و او چیکار میشه؟ این است که مثلا اگر شما بگین یار ما در روز عاشورا ما انت بود زدی، برای زمو کسته گفت یار ما پیسه برای سبیل جمع منی و این پیسه کسته مو بری دا چیزا کسته دا او جای او کمیونیتیزی که مطلب اونا کسته واتر نداره، مطلب آوی خوردنی چیزا نداره و اورم کسته شما برای خود کسته میڈیا سپوک پرسن داشته باشین که میڈیا سپوک پرسن کسته میڈیا را انوایت کنه و اور بگه تو یار ما مثلا جلوس بدر کده، منیز جلوس یک حصه عبادت از ما، یک حصه جلوس از ما، یک حصه انانات از ما است که ما
تشنه مردم را در یاد امام حسین کست در یاد تشنه از نامو سیراب کنی باز اونو مردم کست اونجا آوی خوردنی نداره مو توخ پیسه جمع منی مو کست بریزو کست رین یعنی کمیونیتی از مو یعنی پروسیشن از مو باز مو میخوای که دیگه استرالیانز هم کست کنتریبیوت کنه تو که کریسچنزی تو که جویش هستی تو که ایتیست هستی تو که لیبرال هستی تو که هر قوم هر عقیده مذهب داره شما میخواین مردمایی که تشنه است و مردمایی چیز است شما میخواین برای انسانیت خدمت کن سپورت کن قد از مو کنتریبیوت کن حصه بگیرین که مو پیسار جمع منی و تاولی تر اداره منی که اداره نام داره باز او یقین کن در نظر از ما پیغام امام حسین هم صحیح مورا جلوس شما مردمان خوب صحیح اور اپریشیت هم و امو تر کست در هر علاقه کست فود درایو داره نه اینا مثلا من علاقه از مو یک گلوگ اداره داره که اونا مثلا فود درایو داره مثلا تو خوراکایی که نان پیریشیبل است و خوراکایی که خراب نمیشه تو نار میخری باز اونار کست تو دونیت نی بازو کست مردمان رو مبر مردمای غریب خاندانای غریب اونار کست منش دونیت نه حالی شما نظر و نیاز که دارین اگر شما خوب امور اعلی کوالیتی والا کست نظر و نیاز خوب پیکیجینگ کنین و او در ادارار کوی کن که یار اونا کست برای هوملیس است برای شیلترز که هوملیس ها نگاه نه دیگه اگر شما او فود نظر نیاز خود اصل خود هوملیس میرسه دیگه دو آدمای خوراک ضرورت داره دیگه اونایی که در جلوس شرکت نه اونا یقین که تمامیش من $1000 کماین منتلی اونا ضرورت خوراک نداره اونا گشنه نیست اگر شما پیسه را کست در شیلتر در هوملیس کست بیرسنین نظر و نیاز خور قد اوی اداره دعوت کن بگه ما فود درایو داره ما فود جمع کده یعنی نظر است در نام امام حسین است قد پیغام شی شما ریکن نه صرف استرالیان خوش میشه استرالیان مردم شی پیغام امام حسین دشی میرسه چریتی شی نه صرف پیغام امام حسین میرسه بلکه استرالیان هم برش ما قابل قبول میشه یک حصه کلچر از نه فود درایو و هوملیس فید کدو و او را شما گر در طریقه چیزا کنین هم شما مسئله انتگریشن حل میشه که اونا بگر اینا منی معاشره از ما انتگریت نمونه هم شما پیغام امام حسین رسندین هم شما کسته عاشورای خور کسته چیزا کردین هم واقعی نظر میرسن نظر قبول میشه چرا که در غریب میرسه در حقدار میرسه یک حصهش شما میتونین پیسه نقدی کنین رایی کنین در هزارجات در دهاتای غریب که واقعا مردمه بشارگو در سختی گوشت مخوره یا در سختی کسته اونا صحی خوراک مخوره در صورت صحی خوراک برای اولادای ریزه فود برای اولادای ریزه که مطلب میل نرشت میشه چیزا میشه بیبی فود مطلب هیلت فود که مطلب برای اولدر برای خاتونو پریگننت و مطلب ولنریبل حصے معاشره کسته فود اعلی کوالیتی برایش پیکیجینگ کن رایی کن یا پیسهش رایی کن که از اونج برایش بگیره و تبلیغات کنین که مثلا مو اینی ترکدی اینی عاشورا اینی ریزلت شسته مو اینی قص فود دونیت کدی ده اینی اینی قص مو اینی قص آو دونیت کدی اینی قص چا جور کدی اینی قص آو واشم دینی کدی خود توخ مطلب پیغام امام حسین میرسه پازیتیو اپروچ هم از بنی شما میشه و دیگه کسته مسئله معامله خون است شما خود چم خبر هستین که خونی ماتم یک حصه از این کلچر بوده اگر چی دراو منع میشه خلاف میشه لیکن شما رنگه کویتا ور خونه میتونید که مثلا شما لابی رود کسته یا فر مثال دروازه رو اسکن لابی رود یا مثلا یک تنبو دین بازونچ کسته بورن کسته سپیش مردم خون جمع کن او تر خون نمیتونن چرا که من آسٹریلیا شاید شماری تر اجازت نده من امریکا اجازت نمیده اینجا واحد اداره که مثلا میتونه خون جمع کنه او کس رید کراس است در نظر از ما که آسٹریلیا ما مترسته شاید آسٹریلیان رید کراس کسته یا گو دنا بلد والا کسته در نظر از ما گو اینا کسته دراب یا دنا گو اداره داره دخل از ما کسته شاید آسٹریلیان رید کراس کسته لایف بلد باشه در نام لایف بلد بس اونار شما خون نمیتونن که فرمسال در استرالیا خو رول ریستریکت شما نمیتونن مطلب خون جمع کن لیکن شما چیکار میتونین که مطلب بوت دین مطلب کیم دین در اونچ کسته اونایی که میخوای خون دونیت کنه بلد دونیت کنه اونا رو شما رجیستریشن شکنین و اونا رو پری سکرینینگ شما نه مطلب تو پری سکرینینگ اونین مطلب میک شور که اونا هیلدی باشه میک شور که اونا
هایدریتید است. باز پری اسکرینینگ شمون کانتکت نمبر از نار کست گرفته. قد از رد کراس در رد کراس کم چیزانی برای از نا اپوینتمنت میگیرین. ترانسپورت شی بنده بس که اونا بوره در خود رد کراس در سنترایی که رد کراس داره اونا خودون از نه مطابق رولز ریگولیشن اونا فالو کردنیه دیگه. اونا خون جمع کن. تو پیغام ازی در کجا موره که یار اینا روز عاشورا در روز عاشورا هستن. مثلا کس اینا جلوس شیعه هستن، جلوس آغازگرے هستن. اینا اینی قص خون دونیت کد. مثلا میڈیا کس بلیش بای و چیزا کنه. مثلا ما خالی میخوایم بگم مثلا یک چند پیغام و امیتر والنتیرز داشته باشین که یار قد جلوس که اونا مثلا واقعا اونایی که خوب انگلیش صحیح هستن، زبان چه صاف هستن، پرینت پیغام هم دارن رنگه از پیشم کمپین کداش یا کس د نامی هو از حسین بزمو پیغام مثل امزو ور سیمیلر پیغام کسته خالی بورین بگین کی چیزا کسته نامش چیز است استادش نه والنتیرز که مطلب ask me a question مطلب دوباره ما حسین مطلب اگر تو یه گودنه سوال دارین دوباره از جلوس ماش مور مقصد چی بیان میتونه مختصر کانسایز to the point جلوس پیغام اگر زبانی گفتن میتونن پرینت کده میڈیا هم که هو از حسین یک دانه گول یک دانه گلدسته پیغام مطلب این طرح است که تو باید ایژوکیشن ذمہ داری شما است. ما خب مطلب یک چند سجشن مطلب خالی تایم شما دیگه ضایع نمونم. شاید شما اگر برین چیزا کنین برین استورم کنین یک جایی کی بشنین صلاح و مشوره کنین شما بسیار قد خوب بهتر ایدیا هم ماین و در نظر از ما که شما اگر شریک کنین منیزی که است حکومتی اداره را خیراتی اداره را مذهبی اداره را عیسایا را یهودیا را هندوها را سیکها را غیر مذهبی چیزار که است انوایرمنتالیست مطلب شما کوی که یار ما این قضاوزاران نفرین ما مو چی کار میتونه شما خود مو چی کوآپریت میتونه مو چی بهتر میتونه من امزی معاشره من امزی ملک چیز کنتریبیوت میتونه در نظر از ما او نه صرف میسترست کم میشه حساسیت کم میشه پیغامی بهتر برای شما را و در نظر از ما برای آذران بهتره برای شیعه بهتره برای معاشره شما بهتره و او خوفم از بلوش پس میشه و این جنجالام پس میشه ای که باز از رو ترس مخوره که مور حکومت خلاف مو میشه یا مطلب رایت وینگرز خلاف از مو میشه مور برای از مو زندگی سخت میشه هم اینا کم داون میشه اینا هم کسته کم تسلی میشه که بینگر نیار انگریزان پارتیسپیٹ نه دیگه ادارام پارتیسپیٹ نه سیاسی ادارام است منیشی حکومتی ادارام است منیشی ان جی اوز هم است منیشی دیگه مذاهب هم منیش شامل است و از مدل ازی بسیار پازیتیو چیزام شاید اگر شما بسیار پازیتیو پیغام بوره توی میڈیا توی مردم توی چیزا شاید اونا بای حصہ بگیره در جایزی که مطلب مخالفت کنه نام حصہ بگیره چرا که مثبت پارتیسپیشن میشه دیگه. دوستا دیگه تایم شم کلوز اینم امید نم که پیغام از ما نمیگم بلیش عمل میشه ما او خسته توقعی چیزا ندارم ما یک استرنجرم برای شما یک آوتسایدر هستم. امید نم که مطلب یک دیسکشن شروع شنه که دیسکشنی که از آسٹریلیا شروع شنه یا او شاید در کویتم برسه کابلم برسه در دیگه جای معاشره آذرم که است برسه. دوستا اگر شما لازمی است بعضی های شما شاید قد از ما اگری نکنین شما اگر دیسگرینین پوینتس رو بگین چرا دیسگرینین اگر گو بهتر نقطه نظر دارین بهتر تجویز دارین سجشن دارین بگی ما یاد میگیری دیگه خیال خبیلین اگر روز تیم گوش منین روز شم خوش شاو تیم گوش نشاوشم خوش جان تشکر.